آماده ای؟ آره آماده ای؟ اینا تو هم درست کنیم دیگه ماما. خب تخم مرغا رو بگو. خب تخم مرغا رو اول تپش کردیم. خوشمزه است. کشمش دوست داری آتو؟ آره پینکی توش بود ماما این تخم مرغ. نداره اینجوری بودیشو گرفت. آدم میخوای بندازی اینجوری تخم مرغ رو؟ نه اوکی. این چرا این بره آشون؟ این یکی خوب بود. بگو ماما بزنی. آفرین. گود سه. مامان مرسی پسر گلم. دست اونجا نزن. اینو خوب شد اینجا گذاشتیم ماما. اینم باز توش یه چیزی بودی بود. آره آدم. خب ببینم دست تو. نه نشد دستش. خب حالا اینا رو باید باز کنیم ماما. کاتش چیزی رو میریزیم. سفته. خب بعدش چیه دو؟ سه. خب آردم بریزیم. آرد من میگم چی شد؟ بیا اینو بزنیم با هم.
نیست ماما، این همینجوری خودش بابل میکنه. اینجوری هم میزنی. فکر کنم تو این فلزی هم نباید میریختیم آرزو. خب حالا دوباره هم ماما این قرار بود یک کاپ باشه، الان شده اوکی بخورمش بشم. میریزش این تو؟ میتونی بریزش؟ نه نه چرا ماما؟ کبیش الان برات میارم مامان باز. آی زد الان برات کشمش میارم. الان بعد باز کشمش میارم مامان جون. بیاریمش بیرون؟ چی بیاریمش بیرون حالا من؟ اوه اوه what a mess. آره ماما مسی شد. اوه مسی. ای ماما این داغه ها. بیا این بر وایسا آرزو، بیا این برم وایسا. این بر آرزو بیا این بر وایسا ماما. نه اونجا داغه ماما مایتابه. You gotta be careful. خب این داغه ماما پشت سر. این داغه اونو بیارم. الان دستم کثیفه ماما. آرزو این چرا اینقدر سخت شد ماما؟ چه کاری بود؟ ما همینجوری بقیه‌شو میریزیم. خب باشه. ای ماما این داغه که سر کن. آره بیا ماما یه کاری کنیم. این آردا رو بریزیم توی داستان. آره همه رو میزیم توی داستان. توی این آره توی داستان میزیم. بعد به جاش همینجا. ای وای مامان چرا اینجوری میشه؟ ای وای آسمون افتاد توی داستان. دیدی؟ ای وای اشکالی نداره. آره این که فانیه ماما. این داغ آرتورا ماما. حواست میسی پسر. حواسش هست پسر. نه اونا دیگه اخن ماما. اونا دیگه اخن. دست بهشون نزن دستت اخ میشه ماما. و با دستو بشوری. اینجوری همه رو با هم قاطی میکنیم. صرف نمی کنیم. قاشق هم اینجوری. الان با قاشق همه رو میریزیم. آره ماما اینجوری. ببین صداش هم شما در میاری. اخ آره. نه ماما الان دستم گیره. حالا اونو فعلا بده کنار. آفرین. آخه بذارش اون بر. اینجا داغه ماما. این داغه. بچه جان اینجا میگم داغه. بچه جان. بچه جون.
این داغه ماما. آره be careful. Fluffy inside.